ایشون به من گفتش که یک تالاری توی الهیه هست که مثل اینیه، حالا من که خیلی سال نیستم ایران، ولی میگفتش که یکی از با شکوه ترین و مجلل ترین تالارهای تهران هست و قیمتش خیلی بالا بود. و میگفت ولی تمام تایمای این تالار با اینکه خیلی مبلغ بالایی داره پره. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که این آقا به عنوان مدیر اون تالار اومده گفته که یک آفری گذاشته، گفته هر کسی که اینجا مراسم عروسی بگیره ما برای سالگرد ازدواجش تمام کارهایی که شب عروسیش کردیم براش انجام میدیم، ولی رایگان. و میگفتش که این دوست من میگفتش که انقدر بر من سوال شد که من رفتم مدیر اون تالار رو دیدم و ازش سوال پرسیدم که خب اینطوری که شما هیچ سودی نمی کنی، همه ضرره. و میگفتش به من برگشته اون مدیر تالار گفته که شاید باورت نشه ولی بالای 70% کسایی که اینجا عروسی میگیرن اصلا به سالگرد ازدواجشون نمیرسن و طلاق میگیرن و الباقی هم یا تو پروسه جدایی و دعوان یا خانواده ها انقدر با هم چالش دارن که حاضر نیستن دوباره کنار هم قرار بگیرن و حدودا شاید من در سال 10 تا 15 تا مراسم تکراری رایگان برگزار بکنم.